دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. و صدایی از درونم فریاد کشید که هر آدمی اشتباهات خاص خودشو داره و اصلا حق قضاوت کردن و محکوم کردن کسی رو نداریم. از خودم بدم می اومد. من چه حقی داشتم که با اسفندیار اونطور رفتار کنم و شماتت و تحقیرش کنم؟ من اگه رفتار بدش با آزادو نمیپسندیدم، پس فرق خودم با اون چی بود؟ منم که در مقابل اون همون رفتار رو انجام داده بودم. اصلا چرا باید باهاش اینطور رفتار میکردم؟ مگه اسفندیار شوهر یا حتی دوست پسرم بود؟ مگه تا به حال اون درخواستی یا اعتراضی تو این زمینه ها نسبت به من داشته بود؟ اصلا چرا باید خودمو از دوستی که کنارش حس خوبی بهم دست میداد من میکردم؟ مگه نه اینکه نصرانم دوست من بود و با من زمین تا آسمون فرق داشت و رفتارشو نمیپسندیدم و همیشه سعی میکنم توی اصلاح رفتارش بهش کمک کنم. پس چرا در رابطه با اسفندیار اینو نخواستم؟ آخ خدایا، اصلا نمیدونم درست فکر میکنم یا نه. شاید در حال فریب دادن خودمم. شایدم میخوام برای دوباره در کنارش بودن خودمو قانع کنم. امروز اتفاقی از نیچه یه جمله خوندم که تمام باور و احساسم رو شخم زد. هر چیزی که بهایی داشته باشه بی‌ارزشه. و این عجیب ترین جمله‌ای بود که تا به امروز خونده بودم. و چنان پرده ها رو از جلوی چشمم کنار زد که من به حقیقت زندگی رسیدم. حق با نیچه بود. برای هر چیزی که بتونیم قیمت بذاریم و به زبون ساده تر قابل خریدن باشه واسمون، اون چیز ولو هر چقدرم قیمت بالا اما بی‌ارزشه. مثلا گرونترین جواهرات و املاک و اتومبیل‌های دنیا قابل خریدنن. اما چیزایی مثل عشق، مثل دلتنگی، اینا رو هیچ وقت نمیشه با پول به دست آورد. مثلا میتونیم به کسی پول بدیم و ازش بخوایم که لطفاً کمی برامون دلتنگ بشه؟ نه، به خدا نمیشه. من امروز دلتنگم، به شدت دلتنگم و یکی از بی‌بهاترین و با ارزش‌ترین های عالم همین حس دلتنگیه و دلم نمیخواد این حس با ارزش رو ارزون از دست بدم. و من امروز به جرئت میتونم بگم که این غول دوست داشتنی به قدر عجیبی هنر دوست داشتنی بودن رو داره و باید به خودم بقبولونم که این هنر باید ستایش بشه. هنری که کامران دلفانی با همه ظواهر و امتیاز بالاش هیچ وقت نداشت. غمگینم و نگران از اینکه ممکنه این تماس نگرفتنش و نبودنش معنی فراموشی کامل منو داشته باشه. دستام دلمو یاری نمیکنن که بتونم شمارش رو بگیرم. با خودم فکر میکنم شاید اصلا منتظرم نباشه. دل میکنم و سردرگمم. نصرن که امروز صبح به خاطر خرید کت و شلوار با فرامرز بیرون رفته بود و بعد از اینکه برگشته بودم فهمیده بودم سر رنگ کراوات با مامانم به مشکل خورده. هنوز نلخوره. هنوز غرق یک دنیا دلخوریه و با تلخی توی سکوت به صفحه مانیتور مقابلش زل زده. فرامرز که از اتاقش بیرون اومد دیدم نصرن یه لحظه با ذوق برگشت و نگاش کرد. اما فرامرز خیلی سرد جلو اومد و یک کاغذ روی میز نصرن گذاشت و رو به من و نصرن گفت از شعبه مرکزی ایمیل فرستادن که یه همایش بزرگ هفته بعد قراره برگزار شه و هر شعبه کارت دعوت واسه مشتریایی که سپرده و اعتبار بالا دارن بفرسته. یه سرچ کنید، یه 4-5 تا از مشتری‌ها رو دعوت کنید. نصرن که می‌خواست دوباره دلخوریشو از اظهار نظر بیجای مادرم توی کارشون به رخ فرامرز بکشه گفت مهری ماه جون، ببر خونه نظر مادر جون رو بپرس ببین با کدوم مشتری‌ها موافق ترن تا فردا کارت رو واسهشون بفرستیم. فرامرز دستشو مشت کرد. نزدیک شد و با خشم اما صدای آرومی گفت تمومش نکنی همین امشب تمومش میکنم. داغ فردا رو به دلت میذارم نصرن. ترس رو تو صورت نصرن دیدم اما کم نیورد و کیفشو برداشت و مؤسسه رو ترک کرد. فرامرز کلافه کنارم نشست. خستگی رو توی تک تک اجزای صورتش دیدم. دستشو گرفتم و گفتم نمیری دنبالش؟ با حرص گفت تازه راحت شدم برم دنبالش که باز مغزمو بجوه. گفتم فرامرز شما تازه اول راهید، این همه بحث و اختلاف فکر نمی کنی جای یکم تأمل داره؟ دستشو از دستم بیرون کشید و عصبی بلند شد و گفت 40 سالمه، دیگه وقت سبک سنگین کردن ندارم. میخوام سریع تکلیفم روشن شه و زن و زندگی خودمو داشته باشم که دیگرون اینقدر از من توقع بیجا نداشته باشن. با تعجب پرسیدم منظورت از دیگرون کیه؟ خیلی وقیحانه جواب داد امروز خرج دکتر امیرعلی.
خرج مرغ و گوشت فریزر که شما میلونبونید. حتما فردا هم نوبت جواز تو میشه. ناباورانه با تأسف و نفرت نگاش کردم. بلند شدم و منم راه نسترن رو برای رفتن پیش گرفتم. حتی اونو لایقی یه جمله جوابم ندیدم. به خودم که اومدم مقابل همون سقاخونه‌ای ترمز کردم که ماه پیش همراه اسفندیار اونجا با هم شمع روشن کرده بودیم. اون شب آسمون صاف بود، اما الان بارونی. برام شمع خرید و با ذوق شمع روشن کردم. یادم ازم پرسیده بود: ما خانومی چی از اوست خواستی؟ و من بهش لبخند زدم و گفتم: از خدا خواستم. خب باید به شما بگم الان. و اون با عادت همیشهش چینی به بینیش انداخت و در حالی که با عقل یه تای ابروشو بالا میبرد گفت: خب شاید از دست ما بر بیاد. خندیدم و بهش گفتم: یه ذره سطح توقعاتم زیادی بالاست، فکر نکنم بیاد. که اون با آسمون نگاه کرد و با اشاره به ماه گفت: ماه خانومی، ماه رو هم طلب کنی عین آقا داریوش که میگه میندازم رو کولم میارم تقدیم میکنم. ملتفت شدی؟ و من اون روز عکس ماه رو توی کاسه کوچیک طلایی که با دستای خودش از سقاخونه آب پر کرد و مقابل دهنم گرفت دیده بودم. امشب اومده بودم از همون سقاخونه طلب راه کنم به جای ماه. من راه میخواستم، راه درست رو میخواستم. با دستایی لرزون گوشیمو برداشتم، شمارش رو گرفتم. 1 2 3 4 5 6 و به تقدس عدد 7 هفتمین بوق رو که میشمارم صدای خوابالودش توی گوشم میپیچه. خودم رو واسه قهر و سردیاش آماده کردم و میدونم حق داره سرسنگین با هم برخورد کنه، اما وقتی با همون صدای خواب زده میگه جانم، بغض میکنم از اینکه نمیتونم باور کنم این حجم از مهربونیه همون غولی رو که به جون آزاد افتاده بود و اونطور بیرحمانه اون رو میزد. تصورشم دیگه برام سخت و عذاب آور شده بود. سلام. بیمکس جوابمو داد و گفت: قلب آسمون خدا از کدوم وری تپیده که ماهش سهم ما اخیا شده؟ آروم گفتم: این تنه الان. با اینکه زیاد شنافتیم اما اهلش نیستیم. از اونا هم که توقع نداشتیم بعدش رو شنافتیم. خجالت زده گفتم: بعد موقع زنگ زدم خواب بودین؟ خواب بودم، اما موقعش خوش موقع بود. بختک افتاده بود روم ناجور و نافر. با خنده گفتم: بختکی که بتونه سورش به شما بچربه از نژاد ماموتاست. آره، سایزشم چند ایکس لارج بود. نتونستم بلند نخندم و با همون خنده گفتم: لارج آقا اسفندیار. با حرص و خنده گفت: بعد این همه مدت اومدی از ما غلط بگیری؟ بابا، ما سرن در پامون غلط غلوته. خنده هام به یه بغض شیرین تبدیل شد و گفتم: زنگ زدم دعوتتون کنم. توی صداش یه نگرانی شدید قابل لمس بود. وقتی اونطور سری بعد از جمله من گفت: خیر باشه، دعوت واسه چی؟ شروع به توضیح مراسم مؤسسه کردم و اون در سکوت به حرفام گوش میداد و بعد صدای نفس عمیق و محکم و مردونش رو شنیدم. غم رو توی صداش حس کردم وقتی گفت: این جور جاها واسه از ما بهترونه. کلاس و ریخت ما رو واسه همایش نساختن. با اعتراض و دلخوری گفتم: چرا هر چیزی رو اینقدر تلخ و پیچیده میکنی؟ میشه بگی شما رو واسه چی ساختن پس؟ فقط واسه اون محله و صدا کلوف کردن و نشون دادن ضرب دست و زور واسه زیر دستات و آدمایی که به مظلومی آزادن؟ و ای لعنت بر من و دهنم که اینطور ناخواسته و تلخ عهدی رو که با خودم بسته بودم تا دیگه اینطور مورد شماتت قرارش ندم رو زیر پا گذاشتم و اینطور بهش تازوندم. به اونی که بی‌زره و بی هیچ وسیله دفاعی توی این نبرد ناخواسته ایستاده بود و فقط تماشام میکرد. به اون که میدونم با یه فوت میتونست همه زندگیمو طوفان زده کنه، اما فقط آروم ایستاده بود و تماشام میکرد. خیلی جدی، طوری که مشخص بود اصلا از حرفم خوشش نیومده، گفت: آدرسو واسم بفرست. از چیزایی که بیان کرده بودم خجالت زده بودم و میخواستم یه طوری جو عوض کنم تا قدری از تلخی حرفایی که زده بودم کم بشه. واسه همین با لحن شوخی گفتم: نمیرفستم، میام دنبالتون با هم بریم. دلم براش تنگ شده بود و این جمله واقعا پیشنهاد قلبم بود، اما انگار شدت دلخوریش خیلی زیاد بود که پیشنهاد قلب منو اینطور جواب داد: عزت زیاد، شما تشریف ببر، ما بعدش میایم. خداحافظیش منو به 20 سال قبل برد. کلاس اول دبستان، سر صف مراسم تجلیل از شاگرد اولا
اونجایی که من واسه نیم نمره کمتر هیچ وقت صاحب اون جام مدادی که جایزه شاگرد اولا بود نشدم. اونجایی که نه به خاطر اون جام مدادی بلکه به خاطر تنها موندن توی صف و روی سکونه رفتن از خودم بدم اومد. از خودم خجالت کشیدم. خودم رو دیگه دوست نداشتم. اونجایی که حس کردم من باختن رو از همینجا شروع کردم. حالا هم باختم. غرورم و جواب دلتنگی و ذوقم رو بد جوری باختم. بهم گفت عزتت زیاد. اما زیاد نشد. کوچیک‌تر شدم. تو خودم جمع شدم. کاش الان مثل بچگیام مادرم کنارم بود و منو زیر چادرش قایم می‌کرد و میگفت قصه نخور. میگم بابا خودش از اون جام مدادیا واسط بخره. و من مثل همون بچگیم در جواب مادرم میگفتم نه، من میخوام بالای سکو بهم جام مدادی بدن. و یادم تلاشمو بیشتر کرده بودم و سال بعد جایزه‌ای بهتر گرفته بودم. اما امروز میترسم که سال بعد و تلاشی و جایزه‌ای هیچ وقت توی راه نباشه. دیگه اسفندیاری نباشه. خدایا خودت به من کمک کن. امشب مراسم شیرینی خورونه فرامرز و نسترن به بهترین حالت ممکن برگزار شد. همه قواعد عامه پسند رعایت شد. کلاس کاری حفظ شد و شدید حواسمون به حرف مردم بود. اما واقعیت این بود که ما هر طور باشیم مردم طور دیگه بودن و میپسندن. مادر بزرگ نسترن علت طلاق مهسا رو میپرسه و دلم میخواد به جای جواب مامان که یه آهه و جمله قسمتش اینطور بود بچم بگم سرکار خانم با دست کم 75 سال سن به قول خودتون دیپلمه با ارزش زمان پهلوی، باور کنید این سوال دقیقاً شبیه اینه که کسی از شما بپرسه رنگ لباس زیرتون چیه. وقتی میبینم مامان همه توانشو گذاشته و تا اونجا که میشه به من و بابا فشار آورده که درشترین انگشتر رو برای نسترن بخریم، اما خالش لباشو یه طور ناراضی جمع میکنه و با لحن پرطعنه میگه دیگه این مدلیا خیلی قدیمی شده. دلم برا مامان به درد میاد. اما خب این راهیه که اونا خودشون انتخاب کردن. اولویت همیشه تو زندگیشون حرف مردم بوده. اینم آخر و عاقبتش. در طول مراسم جشن داداشم فقط به این فکر میکردم که توی اون همایش چی بپوشم و قراره لحظه به لحظه دوباره دیدنش چطور بگذره. دلم میخواد از ته قلبم اسفندیار رو ببخشم به خاطر کاری که با آزاد کرده تا بتونم رابطمو مثل گذشته ها کنم باهاش. واسه همینم برا بار چندمه که واسه قانع کردن خودم چشممو میبندم و تک تک جملات مارال رو دوره میکنم. شاید یه جا یه جمله یا حتی یه کلمه پیدا کنم که حالمو بهتر کنه، که این حسی که در اعماق قلبم نسبت به اسفندیار پیدا کردم از بین بره. مارال میگفت مهری ماجون، آزاد دور از چشم آقام رفته دروازه غار سراغ مادرش. آخه مادرش معتاده. میگن آزاد که بچه بوده چند باری مجبورش کرده. چی بگم؟ روم نمیشه مهری ماجون. اما خب معتاد که مواد لازم باشه واسه پول بچه‌ش هم میفروشه. حالا این که رفته سراغ اون زن و تصمیم گرفته بوده از ما جدا شه و با اون بره زندگی کنه هیچی. خبر رسیده به آقام که بین آزاد و دختر شوهر سوم مادرش یه خبری شده بوده. دختره هم معتاده. میگن طرح کرده. راست و دروغش با خودشون. ولی بین خودمون باشه ها، شنیدم دختره حامل است. آزادم زده زیرش. میگه نه بچه رو میخوام نه دختره رو. میگه نمیخوام آیندم تباه بشه. اون اشتباه فقط یه شب بوده. و کلاً دلش جای دیگه است. هرچی به صحبت‌های مارال فکر میکنم اما نمیتونم چنین چیزی رو از آزادی که دیدم و میشناسم حذف کنم. همه چیز توی اون خانواده، توی اون قسمت از شهر با هر چیزی که از بچگیم تا حالا دیدم و شنیدم فرق داره. انگار وارد یه دنیای ناشناخته شدم که در عین لذت احساس رعب و وحشتم بهم دست میده. باید واسه فردا و همایش آماده بشم. تمام مدت از خودم میپرسم اصلاً میاد؟ و فقط امیدوارم که بیاد. امروز از لحظه‌ای که تو تخت خوابم چشم باز کردم هر بار از خودم پرسیدم اصلاً میاد؟ لباسامو اتو زدم و پرسیدم. موهامو شونه زدم و پرسیدم. عهد به سر تا پای خودم زدم و باز هم همینو پرسیدم. تمام طول مسیر هر بار پشت هر چراغ قرمزی ترمز کردم و خواستم دوباره ماشینو به حرکت در بیارم. باز از خودم پرسیدم اصلاً میاد؟ و جواب همه این سوالا می شد نیومد. و فقط خدا میدونست اون یه ساعت اول همایش به منی که همچنان کیفمو روی صندلی کنار دستیم به امید اومدنش گذاشته بودم تا کسی این صندلی رو تصاحب نکنه چطور گذشت. دلم میخواست یه مش پنبه بردارم و تو دهن مجری وراجشون فرو کنم.
چقدر از شوخی بی‌مزه کمدین معروف حالم بد میشد. حتی از صدای خنده های حضار هم عصبی می شدم. چشممو بستم و سعی کردم به ادامه این مراسم مسخره بی توجه باشم و حداقل چند دقیقه رو بخوابم. وقتی مجری اعلام کرد مراسم نیم ساعت واسه پذیرایی و استراحت متوقف میشه، با خودم فکر کردم سراغ فرامرز برم و بهش بگم حالم واسه موندن خوش نیست و مراسمو ترک کنم. پام به شدت خواب رفته بود و نمیتونستم بلند شم. با حرص در حال ماساژ پاهام بودم. اما من تصمیممو واسه رفتن گرفته بودم و حتی همین پای از کار افتاده هم نمیتونست منو متوقف کنه. صندلی‌های جلویی تقریبا خالی شده بودن و سالن تا حدی خلوت شده بود. کیفمو برداشتم. دستمو به صندلی گرفتم و بلند شدم و لنگان و لیلی کنان تا کنار در رفتم. اما حس کردم حفظ تعادل واسم مشکل شده. واسه همینم دستمو به در گرفتم و زیر لب گفتم لعنتی. با خودم درگیر بودم که چشمم به کامران اتو کشیده بیرون سالن مقابل میز پذیرایی افتاد. دکمه‌های طلایی کت سفیدش حالمو بد می‌کرد. انگار همیشه دلش می‌خواست یه چیزی توی ظاهرش باشه که دیگرانو مجبور به تماشای خودش کنه. آخ که چقدر دلم می‌خواست مثل بچگیام بدون خجالت واسش دهنکجی کنم و ادا در بیارم. بعدم برای در آوردن حرصش با خنده غر بدم. نمیدونم چرا اونقدر عصبی و بچه شده بودم. ته دلم میدونستم چرا اینقدر عصبی و بچه شدم. اما دلم نمیخواست به روی خودم بیارم. لبخندش که با تکون دادن سرش به معنای سلام بود رو از همون راه دور با حرکت سر جواب دادم و تصمیم گرفتم برگردم داخل سالن و سر جام بشینم. به خودم گفتم تا گورش رو گم نکرده همینجا میمونم بعد میرم. و در حال غر زدن با خودم میخواستم سمت صندلیم برم، اما پام یاری نمیکرد. با هرسونو به دیوار کوبیدم و تکیه دادم به دیوار. کیفم از دستم رها شد و قبل از اینکه کیفم از زمین برداشته بشه و دستش دور بازوم حلقه بشه و منو به سمت خودش بکشونه تا بهش تکیه بدم، قسم میخورم حضورش و اون عطر دلانگیزش که با دود سیگارش قاطی شده بود رو حس کرده بودم. قلبم از شدت هیجان محکم تو سینم میکوبید و احساس میکردم صدای ضربانش به گوش همه اهالی سالن میرسه که آروم گفت یه نگاه به عقب سرتم بکنی همچین بد نیستا. یه ساعته اون تمها نشستیم بلغوریات این یارو نسناس رو گوش میدیم. ببینم ما خانومی حالا کجا بشینیم؟ اون حرف میزد و من همونطور که بهش تکیه زده بودم محو تماشاش بودم. حتی زبونم نمیچرخید که بتونم چیزی بگم. به هیچ حرفی، تنها با نگاهامون کنار هم نشستیم. نگاهامو به روبرون دوختم، اما گاه و بیگاه زیر چشمی به سمت دستش که روی پاش گذاشته میره. سمت راستم نشسته و چشم راستم در حال با آب آتیش زدن خودش گاهی برای دیدن دستش که حالا مچ آستینش برخلاف همیشه بسته و خالکوبی ساعدش مشخص نیست میره. گاهی برای تماشای خالکوبی ریزی که روی انگشت حلقش خودنمایی میکنه و گاهی هم برای برق کفشای نوک‌تیز رسمی مردونش و امان از ستبری سینه‌اش که دل و دین رو از من رو بوده. اما نگاه اون کاملا به روبروشه و همین منو دلخور میکنه. این که توی این دقایق هیچ حرفی نزده، این که نگام نکرده و ساکت فقط نشسته. دیدم که با انگشتاش روی پاش رید گرفته. دلم میخواد سر بحث رو باز کنم، اما تا به حال اینقدر خودم رو نابلد و ناتوان حس نکرده بودم. وقتی چشمم به در اصلی ورودی سالن افتاد و دیدم که مهمونا در حال برگشتن به سالنن، یه مرتبه دچار اضطراب شدم. نمیدونم چرا میترسیدم کسی ما رو کنار هم ببینه و متوجه چیزی بشه. وقتی فرامرز رو دیدم بی اختیار تو خودم جمع شدم، اما پرحرفی نسترن این بار به دردم خورد و اونقدر با آب و تاب مشغول حرف زدن کنار گوش فرامرز بود که اصلا وقت نکردن انتهای سالن رو نگاه کنن. و خدا رو شکر کردم که فرامرز و نسترن و بقیه همکارام تو ردیف اول سالن نشسته بودن و جایی که ما دوتا نشسته بودیم زیاد در معرض دید نبود. نفس راحتی کشیدم و کمی راحت‌تر نشستم. سرش رو به سمتم متمایل کرد و با یه نیم نگاه پرسید تا تهش چقدری مونده؟ دلخور جواب دادم حدوداً 1 ساعت. خسته شدید میتونید برید. با این حرفم اخمش بیشتر شد و دست به سینه نشست. بعد آروم آروم به تحریشش دست میکشید که چراغ خاموش شد. یه لحظه دوباره سمتم برگشت و برق چشمای روشنش توی تاریکی اصلا قابل توصیف نبود. زیبا، عجیب، خاص، کمی ترسناک و به شدت خواستنی. خدایا چرا ذره ذره وجود این مرد با اینکه پر از تضاد بود اما اینقدر خواستنی بود. سری نگاهش رو برگردوند.
انگار چراغای سالن به چشماش حسودی کرده باشن، همزمان شروع به رقص نور کردن. با ورود خواننده شور عجیبی توی سالن به پا شد و الحق که با انتخاب اون آهنگ پر انرژی باعث شده بود همه حضار به وجد بیان. دختر بچه کوچولویی که روی صندلی ردیف جلومون نشسته بود بلند شده بود و با یه ناز کودکانه زیبا مشغول همخونی و غر دادن بود و حال آدم بزرگا هم دست کمی از اون نداشت. شعری که خواننده انتخاب کرده بود خیلی ساده و سطحی بود، اما با حال هوای من عجیب همخونی داشت. دلم میخواست منم همراه خواننده فریاد بزنم و بگم دیوونه، چشمات قشنگه. انصافا ریتم شاد و پر انرژی حالا هوای هممون رو عوض کرده بود، حتی من و اسفندیار رو. با اوج گرفتن رقص و همخونی دختر بچه قهقه هم اوج گرفت. خم شدم و از ته دل خندیدم. چشمم به اسفندیار که افتاد وقتی اونطور با تعجب همزمان با چشماش میخندید و اخم کرده بود، خندم بیشتر شد. دختر بچه که متوجه توجه من و اسفندیار به خودش شده بود بیشتر سمت ما متمایل شده بود و رو به اسفندیار میرقصید و دستاشو شبیه رقصای دهه 60 دور هم میچرخوند و شونه‌هاشو میلرزوند. دیدم که اسفندیار با خنده زیر لب رو به دختر بچه گفت وزه. و از این حرف اسفندیار خندم بیشتر از قبل شد. ترانه دومی رو هم که خواننده واسه اجرا انتخاب کرده بود رو از حفظ بودم و با حال هوای من عجیب همخونی داشت. زیر لب با خواننده همخونی می‌کردم، اما اسفندیار همچنان دست به سینه نشسته بود، با این تفاوت که این بار فقط به من نگاه می‌کرد، نه به روبروش. سعی می‌کردم نگاش نکنم. فقط تو لحظه پایانی شعر برگشتم و یه لحظه با همه وجودم نگاش کردم و توی دلم با همه این حسم گفتم چشمات خیلی قشنگه به خدا. بعد نمیدونم چرا بغضم گرفت و یه مرتبه همه اون شادی جای خودش رو به غم داد. غمگین بودم و می‌خواستم ندونم چرا. انگار اونم حالم رو فهمیده بود. حتی خواننده هم حالم رو درک کرده بود که ملودی بعدی رو تا این حد غمگین و احساسی اجرا کرد. جایی که فریاد زد عاشق شدم. عاشق چرا؟ اشکم چکید. اما سریع قبل از اینکه اسفندیار متوجهش بشه اون از گونم پاک کردم. قلبم تو سینم بیقراری میکرد و انگار توی برزخ گیر افتاده بودم که یه مرتبه تو دل تاریکی دستمو گرفت و انگشتشو کف دستم آروم آروم به بازی در آورد. این کارش یعنی با هم آشتی کرده، یعنی دیگه ازم دلخور نیست. چنان هنرمندانه و با ظرافت تنها با حرکت سرانگشتش توی کف دستم توی دل این تاریکی منو اغوا می‌کرد که خودمو کاملا از دنیا جدا شده احساس می‌کردم. کاملا مست شده بودم و وارد یه دنیای جدید شده بودم. با خودم فکر می‌کردم شاید دنیای قبلی یه جهنم بوده و حالا دوره محکومیت جهنمم تموم شده و این دنیای جدید بهشت دنیای منه. توی این دنیای جدید من مهری ماه قدرتمند 26 ساله نیستم. مهری ماهی که تمام بچگیشو در نقش بزرگسالی طی کرده بود و کسی گوششو نگرفته بود و به اون بگه تو باید بچگی کنی. حالا وقت بزرگ شدن نیست. در عوض همیشه به خاطر رفتار متین و عاقلانه‌ام تشویق شده بودم. اونقدر از بچگیم ادای آدم بزرگا رو در آورده بودم که جوونی من به عاقل بودن گذشت. چرا خامی نکردم؟ چرا جوونی نکردم؟ چرا اشتباه نکردم؟ اصلا چه کسی گفته بود من همیشه باید عاقل‌تر و متین‌تر از سنم رفتار می‌کردم؟ چرا وقتی دبیرستان می‌رفتم نامه اون پسرک بیچاره‌ای که هر روز دنبالم راه می‌افتاد و التماس می‌کرد و نگرفتم، با اینکه ته دلم یه جورایی ازش خوشم میومد؟ چرا؟ چون من مهری ماه عاقل و با افتخار خانواده بودم. نباید مثل بقیه همکلاسیام یا خواهر برادر بزرگم رفتار می‌کردم. اما من تو این دنیای جدید همون دختر دبیرستانی بودم که می‌خواستم دلم مدام هوری بریزه. بترسم، بخندم، پنهون کنم. دلم جوونی میخواستم روزایی رفتم و پس بگیرم، حتی به قیمت همین چند دقیقه دست در دست مردی بودن که همه وجود و دنیاش با من زمین تا آسمون فرق میکرد. اصلا چه چیزی از دنیا کم میشد اگه من چند ثانیه مهری ماه بزرگ و عاقل نباشم. بی اختیار انگشتامو میونه انگشتای بزرگ و مردونش جا دادم. یه ثانیه مکسش نشون میداد که شوکه شده، اما بعد سری مشتشو بست و دستم میون دستای قوی و مردونش اسیر شد. خدایا چی میشد این چراغا هیچ وقت روشن نمیشدن. من میخوام تا ابد اسیر این تاریکی باشم. من میدونستم چراغا که روشن بشه من در معرض دید بقیه که قرار بگیرم نمیتونم خودم باشم. خوش به حال اونایی که حرف دیگرون براشون مهم نیست. خوش به حال اونایی که میتونن بی‌نقاب خود واقعیشون باشن. اما من نمیتونستم. من آدم این فرم زندگی کردن نبودم. برگشتم و نگاش کردم. برق چشماش توی تاریکی نور امیدی بود واسه همه ترسام.
سرش رو کمی سمتم متمایل کرد و دهنش رو نزدیک گوشم آورد و گفت: ما خانومی، ما از قهر بدمون میاد. لبم و گاز گرفتم و واسه مهار خودم کمی فاصله گرفتم و گفتم: آدم با کسی قهر میکنه که ذوق آشتی داشته باشه. با اونی که دلش نمیخوادش حوصله قهر کردنم نداری. بالاخره گفتم: خدایا، بالاخره تونستم بگم حرف دلم، خواسته دلم رو بهش بگم. از لبخند رضایتش و این بیشتر فشردن دستم و برقی که توی چشماش میدیدم مشخص بود که تا چه حد کیف کرده. با روشن شدن نور گوشیم یه مرتبه ترسیدم. دستم از دستش بیرون کشیدم و فاصله گرفتم. با تعجب و نگرانی نگام کرد. سری پیام فرامرز رو باز کردم: نسترن سرش درد میکنه، ما داریم زودتر میریم. کجا نشستی؟ اگه میای تو پارکینگ منتظرت بمونیم. نفس راحتی کشیدم و سری جوابشو دادم و بعد از تشکر گفتم نمیخواد که منتظرم بمونن. حالا دیگه قسمت عمده نگرانیم رفع شده بود. اسفندیار که هنوز نگران بود پرسید: چی بود اون پیغام که گرخیدی؟ خندیدم و گفتم: یهو روشن شد، ترسیدم. هیچی نبود، حل شد. ابروشو بالا انداخت و گفت: اگه حل نشده بریم خطش بزنیم. با اخم گفتم: اوا، داداشم بود، نوشته بود اگه میخوام منو برسونه. دست به سینه نشست و برو نگاه کرد و با یه حالت حق به جانبی گفت: بخوان داداش بفرما، متاقی آمد، در بس شوفرتیم. خندم گرفت و گفتم: اون وقت بگم شما کی هستی؟ برگشت و سرشو نزدیکم آورد و گفت: بگو یه غول بیابونی رو گذاشته بودن سر راه، دلم سوخت برش داشتم یتیم نمونه بزرگش کنم. بی اختیار قهقه زدم و سمتش متمایل شدم. سرم نزدیکشون نشد. صورتشو نزدیک موهام آورد و تماس نوک بینیش رو با موهام حس کردم. میونه خنده هام گفتم: از این بزرگتره دیگه چی میخواد بشه آخه؟ سکوت کرده بود. میخواستم فاصله بگیرم اما با دستش سرمو همونجا ثابت نگه داشت و گفت: بمون ما خانومی. یه حس شیرین به همه شریان‌های اصلی بدنم یهویی تزریق شد و همون حس اونقدر بهم قدرت داد که سرم رو روی شونه‌اش رها کنم. دلم میخواست تو همین حالت که میدونستم عمرش تا روشن شدن چراغ‌ها بیشتر نیست قدری زندگی کنم. تماس لب و بینیش رو روی سرم حس میکردم. چرا دلتنگیام رفت نمیشد؟ چرا از دسته صندلی که اندک فاصله بینمون انداخته بود اونقدر شاکی بودم؟ چشمامو بستم و خودمو توی آغوشش تصور کردم. با کف دست زبرش گونه‌مو نوازش میکرد و واسه من این لطیف‌ترین نوازش دنیا بود. دلم نمیخواست چشمامو باز کنم. احساس میکردم اندازه همه روزای قهر و بیخبریش نخوابیدم. آرامش نداشتم. آسایش نداشتم. و مثل بچه‌ای شده بودم که ساعتها از دوری مادرش گریه کرده و درد کشیده. و حالا دوباره به آغوش مادر رسیده و میخواد آروم بخوابه. دلم خواب میخواست. یه خواب راحت تو آغوش اسفندیار. و همین اتفاقم افتاد. من و اون سوار یه چرخ و فلک بزرگ بودیم. چرخ و فلک وسط یه دشت بزرگ بود و هیچ آدمی حتی تا فرسنگ ها دورتر دیده نمیشد. چرخ و فلک به بالاترین حد خودش که رسید از حرکت ایستاد. ترسیدم و با نگرانی گفتم: گیر افتادیم این بالا. حالا کی ما رو از اینجا بیاره پایین؟ نزدیکم شد. صورتمو با عشق میونه دستاش گرفت و با چشمایی که میخندید گفت: همینجا مگه چشه؟ من باشم، تو باشی. بسه. باشو گفتم. بسه. یه بوسه آروم روی لبام گذاشت و بعد با هم لبه یه کابین چرخ و فلک ایستادیم و اطرافو تماشا کردیم. دستشو پشتم حلقه کرد. خودمو بهش چسبوندم و سرمو روی سینه‌اش گذاشتم. صدای قلبش منو آروم میکرد. صداش زدم: اسفندیار. طول کشید تا جواب بده. اما وقتی جواب داد گفت: جان اسفندیار. کابین تکون خورد. ترسیدم و بهش چسبیدم. زیر پام خالی شد. میونه زمین و آسمون معلق بودم. اما سبک شده بودم و تکیه‌گاهم اونقدر امن بود که از معلق بودنم نمیترسیدم. دوباره صداش زدم اما این بار گفت: بیدار نمیشه ما خانومی. چراغا روشن شد. با این حرفش با وحشت چشمامو باز کردم. وسط سالن مراسم بودم. چراغا همه روشن شده بود. سرم روی سینه اسفندیار بود و شرم زده سری ازش فاصله گرفتم. خجالت میکشیدم نگاش کنم. سمت دیگر رو نگاه کردم و گفتم: ببخشید، خسته بودم، متوجه نشدم خوابم برد. اما جواب اسفندیار رو نشنیدم. چون بهت زده به یه جفت چشم که از من بهت زده تر به هم زور زده بود خیره شده بودم. کاپیتان دلفانی درست شبیه یه روح سرد کنار در به دیوار تکیه زده بود و حتی قصد پر زدنم نداشت و فقط خدا میدونست چند دقیقه خواب بودم و
چند دقیقه بود که چراغا روشن شده بود و چند دقیقه اون مشغول تماشای من بود و چند نفر دیگه جز اون منو توی این وضعیت دیده بودن. تا به خودم بیام نفهمیدم که یا چجور از اونجا رفت و اصلا کجا رفت که دیگه ندیدمش. حتی شک کردم شاید دچار توهم و کابوس شده بودم و اون واقعا اونجا نایستاده بود. اسفندیار آروم بلند شد. دستشو مقابلم گرفت و با حرکت چشماش ازم خواست که بلند شم. دستمو به دستای پرقدرتش سپردم و با یه حرکت کمکم کرد تا بلند شم. بعدم خم شد و خودش کیفمو برداشت و همزمان که سمت در خروجی میرفتیم گفت: دختر چی ریختی تو این؟ از کت و کول میافتی که اینو بکشی این ور اون ور. میخواستم کیفمو ازش بگیرم که مانع شد. آروم گفتم: عادت دارم، چیزیم نمیشه. اخ کرد و گفت: بعد عادتی خانومی، خطش بزن. کمی جلوتر رفتم و گفتم: خط زدنی که زیاده. نزدیکم شد و دوباره یکی از همون نگاه‌های معنی دارشو خرجم کرد و گفت: کیف میده. با تعجب پرسیدم: چی؟ این که ره بره کلفت و باریک بار ما کنی. از حرفش خندم گرفت. دست کیفمو گرفتم و کمی کشیدم و جلوتر رفتم و گفتم: من گشنمه. کیفمو محکم کشید و حالا اون جلوتر میرفت. و همونطور که میرفت گفت: قار و قور شکم ما داشت از ساز و دهل اون خواننده فوفوله بالاتر میزد. اون شب منو به بهترین رستوران تهران برد. غذا تموم شده و سرش پایینه و حواسش معلوم نیست اصلا کجاست که اینقدر غرق فکره. بهش خیره شدم. تصویرش با این لباسای رسمی و شیک توی اون رستوران لوکس رو دوست داشتم ساعتها به تماشاش بشینم. وقتی اونطور رئوف طوری که کسی متوجه نشه انعام تو جیب پسرک پیش خدمت گذاشت، با خودم فکر کردم که این آدم نمیتونه همون مردی باشه که اون روز اونطور بیرحمانه به جون آزاد افتاده بود. خدایا، بین بدی و خوبی معلقم. نمیتونم از دقیقه های خوبم با یادآوری اون تلخی ها لذت ببرم. انگار پریشونی افکارم رو حس کرد که سرش رو ناگهان بالا آورد و نگام کرد. برای پنهون کردن احوالم لبخند کوتاهی زدم که پرسید: میگم ما خانومی، اینجا بعد غذا چایی به آدم نمیدن؟ بلند شدم و گفتم: اینجا نه، اما یه کافه خوب این طرفا میشناسم، هم چایی داره هم قلیون. یه ابروشو بالا انداخت و گفت: یه چیکه چایی بستمونه بریزیم تو حلقمون، این کوه غذایی که خوردیم بلکن یه قدری بره پایین. خدا رو شکر کافه کم نور و خلوت بود و خبری از چشمای آشنا نبود. چقدر از خودم بدم میومد که وقتی با اسفندیارم از نگاه این اون میترسیدم. چقدر شرمندم که اونقدر شجاع نیستم که پای انتخاب دلم بمونم. وقتی شروع کرد به صحبت حس کردم اصلا امشب واسه این اومدم که اون واسم حرف بزنه. چای دومش رو نیمه رها کرد و مستقیم به من چند ثانیه زل زد و گفت: ما خودمون واسه خودمون خیلی افتاریم ما خانومی. بعدم سرشو پایین انداخت. صداش قدرت گذشته رو نداشت و ادامه داد: جای گله نیست واسه شما هم افت داشته باشیم. میخواستم اعتراض کنم که با ادامه دادن حرفش مانع شد. ما که کلا ریخت قشنگی نداریم، اما اون روزم شما بیریخترین شکل و شمایل ما رو دیدی، پس حق داشتی رو بگیری از ما. راستیاتش وقتی فهمیدم اون روز اونجا بودی، اول پریدم به اهل خونه که چرا من بیخبر بودم از بودنت، اما بعدش یقه خودمو گرفتم، به خودم پریدم. تهش دست از زنگ درازتر کشیدم کنار رو کوبیدم توی این ملاجه بیمغز که آخه مرتی که گنده. خب تو سر و تهت همینه، اول و آخر طایفت همینه، جور دیگه بلد نیستی، بخوایم نمیتونی. این بار پرقدرت‌تر حرفشو قطع کردم و با صدای کمی بلند گفتم: من اصلا از شنیدن این حرفو خوشحال نمیشم. البته اگه قصدت خوشحالی منه. وقتی سرشو بالا آورد از رقص یه حلقه زلال توی چشماش تمام وجودم به درد اومد و مطمئن بودم تا ابد بغض امشبشو و غم چشماشو نمیتونم فراموش کنم. ادامه داد: ما کلهم چیزی واسه خوشحالی شما و خودمون نداریم. اگه داریم میگیم شاید واسه سبک شدن خودمونه که دلمون حرف زدن خواسته. با سکوتم آغوش باز کردم برای شنیدن قصهش که گفت: 10 سالمون بود عین سگ میبردنمون کوره آجرپزی کار کنیم. روزایی هم که کوره کار نبود دل دزدی میکردیم و میشدیم وردست خلاف بزرگترامون. اما خب بعدیش اینجا نبود. بعدیش این بود که بچه بودیم و حالیمون نبود بچگی واسه جنس ما گناست. یه وقتا ذوق داشتیم 1-2 ساعت بریم تو کوچه خیال بچگی کنیم، 7 سنگ بازی کنیم، الک دلک که دیگه اند خوشحالی و خوش اقبالیمون بود. یه لبخند تلخ روی لباش نشست و شروع به خوندن کرد: الک دلکم، چرخ و فلکم، کی خوبه خدا، کی بده شما.
من بدم. اومدم. با لبخند گفتم من این بازی رو بلد نیستم اسفندیار. آهی کشید و گفت ما هم بلد نبودیم. همیشه میباختیم. نفس کم می آوردیم. نفس جلوی کوره ها واسمون باقی نمیمون. مونس یه قدری از ما بزرگتر بود. خواهر تحتقاری انیس. یه صورت گرد داشت که فقط از کلش 2 لپ گنده سرخ و یه جفت چشم ریز یادمه. دماغش هم همیشه آویزون بود. میکشید به آستین ما یا خودش. بچه بودیم. تموم دلخوشیمون شده بود اون عصر جمعه ها که با مونس و بقیه برابر جمع بشیم ته گوشه بازی کنیم. دخترها خاله بازی میکردن و همیشه آویزون پسرا بودن که یکی دوماد خاله بازیشون بشه. افتاش واسه پسرا خاله بازی. کسی قبول نمیکرد. اما مونس که آویزونم میشد دلشو نداشتم نبگم. ریزتر و وزه‌تر از بقیه دخترا بود. دخترچی قد و هیکلش نصف ما بود. اما زبونش خوب بود. فکر میکردم مال ماست. نه که فکر کنی عشق و عاشقی و اینجور حرفا باشه ها. نه. فنتمون این نبود. حکایت همون عروسک بچگی بود. فکر میکردیم مونسی عروسک ماست. رفیق بودیم با هم تو بچگی. اون از قصه ها و ننه آقاشو کتکشون میگفت. ما هم میشنفتیم و قول میدادیم اینقدر تو کوره کار کنیم که پولامون بشه قد سولت. رئیس کارخونه بعد میریم خارج. نمیدونستیم خارج کجاست. فقط میدونستیم یه جاست که اندازه جیب ما نیست. مونس میگفت اسفندیار اگه پولت کم شد رامون ندادن چی؟ منم میگفتم میریم دهاتای خارج. اونجا ارزون تره. تو خیالات دهاتای خارج بودیم وسط کوچه. قرار بود 7 سنگ شرطی بازی کنیم. شرط رو که بردم با پولش با مونسی بریم آلاسکا بخوریم. ننش اومد دستشو گرفت گفت مهمون داریم بازی بسته. خونه‌شون شلوغ بود. عقل من و اونم نمیرسید که اون چراغا و شلوغیا واسه چیه. وقتی داشت میرفت عروسک چرک پارچه‌ایش همون که من واسش پیدا کرده بودم دستش بود. بهم گفت فردا میاد واسه بقیه بازی. اما نیومد. هیچ وقت دیگه نیومد. چون اون روز نشوندنش پای سفره عقد. اونم فکر کرد یه خاله بازی جدیده با یه داماد واقعی که لازم نبود عین ما با زغال واسه خودش سیبیل بکشه و سیبیلاش واقعی بود. ذوق لباس عروسی که آستیناش تا دم مچ پاش آویزون بود رو کرده بود. سال بعد یه عروسک واقعی تو بغلش بود. آوردش کوچه با هم بازی کردیم. یادمه بهم گفت اسفندیار ببین چشاش عین توئه. نگاش کردیم. ترسیدیم. انگارکی خودمون رو دیدیم. مهرش شد بند دلمون. عادتمون شده بود هر روز بریم خونه ننه مونسی بشینیم با عروسک واقعی بازی کنیم. خبر از داماد واقعی نبود و آشوبی بود تو خونه مونسینا. مونس دیگه این قبل نبود. بازی دلش نمیخواست. بزرگ شده بود. حوصلش نمیکشید. غصه داشت از حرف حدیثا. فهمیدیم داماد واقعی جای دیگه زن و بچه داشته. و جای طلب بابای مونسی اونو چند شبی عقد کرده بود و وعده عقد دائم داده بود. حالا هم پشیمون شده بود و بچه رو هم از ترس زن اولش گردن نگرفته بود و خودش رو گم و گور کرده بود. از مکث طولانی بین جملاتش متوجه شدم از قصه‌ای که تعریف میکنه چقدر درد میکشه. یکم آب توی لیوان ریختم و مقابلش گذاشتم. بی هیچ حرفی لیوانو یه نفس بالا کشید و بعد دوباره چند ثانیه بهم نگاه کرد و گفت عاشق مونس نبودیم. هم بازیمون بود. رفیقمون بود. اما عشق اصلا حالیمون نبود. نه اون نه من. اما حال بد دل که خوشت میاد از این حال خرابیش رو با بچه مونس فهمیدیم یعنی چی. یه جور ناجوری وصل بودیم بهش. یه روز که نمیدیدمش صبحمون شب نمیشد. شبمون تموم نمیشد. آقام کم کم راه پول در آوردن رو یاد گرفت. درست و نادرستش واسه کسی که درد نون داره توفیری نداشت. وضعمون داشت بهتر میشد. دوستای مهربونم، اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستانهای منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. انسی که عروسمون شد آقام دلش سوخت واسه یتیمی و بی‌شناسنامه‌ای بچه خواهر عروسمون. داد اسم و شناسنامه‌شو به اسم سفاریا بزنن. اسمش هم من و مونس پیدا کردیم. آزاد. یادم مونس گفت اسفندیار اسمش چی باشه که نمونه اینجا و بره دهاتای خارج. گفتم اسم بلد نیستم مونسی. هرچی بلدم اسم یه مش بدبخت بیچاره تر از خودمونه. اصلا اسمو بی خیال. بیا مغزامون رو بذاریم رو هم ببینیم چیکار کنیم که مثل ما نشه آزاد باشه. خندید و لپاش گل انداخت وسط خنده هاشو گفت خب آزاد باشه. اسمشو میذاریم آزاد. کیفور شدیم از اسمش. یه مش قور ریختیم وسط بین خودم و مونسی که چیکار کنیم آزاد باشه.
مونس تلویزیون زیاد میدید، واسه ما هم تعریف میکرد. میگفت اینهو فلان فیلم لباسش این باشه، خونش این باشه. 1001 نقشه داشتیم واسش. خبر نداشتیم قراره باز بچگی ما زورش با آدم بزرگا نرسه. شوهرش دادن رفت. این بار رفت که رفت. آزادمونم برد. تب کردم. هرچی جان ننه لگد به پک و پهلومون میزد که از دو شک و لحاف کنیم، انگار نه انگار. چپیده بودیم زیر لحاف. با خودم نقشه میکشیدم میرم پیداش میکنم. شنیده بودم خونه شوهر مونسی ورامینه. دیده بودم مینیبوسای ورامینو نزدیک کارخونه آجرپزی. رفتم دنبالشون. از هر کی پرسیدم مونس آزاد رو میشناسه، جوابش فقط نبود. دست از لنگ دراستر برگشتم. درد و دلمون رو مثل همیشه بردیم پیش خاله. گفت صبر کنم ته هر ماه شوهرش مونس آزادو میاره خونه آقاش. اون وقته که میتونم آزادو ببینم. صبر کردیم اما نیومد. ما که حالیمون نبود، اما میشنیدیم میگفتن شوهرش اخلاق نداره، خوش نداره بره و بیاد. نه که یادمون بره و دلمون تنگ نشه، اما اینقدر کار ریخته بود سرمون که داشتیم همینجوری واسه خودمون عین خیار فقط قد میکشیدیم و هیچی از دنیا حالیمون نبود. 3-4 سالی گذشت. داشت کوچیکه انسی رو که کشتن. اینو که شنیدم با تعجب بی اختیار پرسیدم کشتن؟ کیا؟ گفت خفتگیر بود. کیف قاپیو از این خلافا میکرد. یکی رو سر خفتگیری زده بود. داشتش ته یه کوچه خلوتی گیرش آورد، تیزی بهش فرو کرد. اونقدر اونجا موند و خون ازش رفت که مرد. با وحشت دستمو جلوی دهنم گذاشتم. تلخ خندید و گفت ما اهل یه همچین جایی هستیم ما خانومی. بگذاریم. کجاش بودیم؟ هان، مراسم دعاششون که شد، شوهر برداشت مونسی رو آورد. کاش هیچ وقت نمی آورد. کاش هیچ وقت دیگه نمی دیدمش. 1-2 تا استخون که انگارکی روش پارچه سیاه کشیده بودن. دندوناش یکی در میون ریخته بود. از ریخت بدجور افتاده بود. یه چیش بود. حالش خوش نبود. همه فهمیده بودن که اوضاع قاراش میشه این وسط. اما دل ما فقط خوش بود به اون جوجه. آزادو میگم. شده بود که عینهو خودم. نگاش میکردم، هم میترسیدم، هم ذوق میکردم این قد این ماست. بابای مونس یه فامیلی دوری با آقای ما داشت. اما واسه کل محل و فامیل عجیب بود این بچه. چرا اینقدر شکل ماست؟ جاننه ما رو از چشم شوهر مونس قایم میکرد. میگفت جلو اون ظاهر نشم فکر ناجور میکنه. شاید هم از همون وقت خیلیا فکر ناجور کردن و هنوزم میکنن. اما ما به آزاد به چش چی میگن؟ هان، به چش معجزه نگاه کردیم. با خودم میگفتم حتما این شبیه ما شده که هرچی ما نشدیم این بشه. اصلا انگار خدا یه اسفندیار دیگه فرستاده زمین و گفته همه چی عدس‌سر. با تعجب نگاش کردم. تلخ و شیرین خندید و گفت یعنی از اول. گفتم مونس چه شده بود؟ آهی کشید و گفت شوهر بی‌ناموسش موادیش کرده بود. یه چند سال بعد خبر رسید شوهرش سرنگ هوا زده به خودش و سقط شده. باز رفتم پیش. اینقدر آلوده بود که نیومد و فرار کرد. دیگه بچه نبودم. دستم بند بود جایی. گشتم. خیلی گشتم و زور زدم. خیلی طول کشید. اما پیداش کردم. بهش گفتم بیا از این کثافت بکشمت بیرون. اما نیومد. فقط راضی شد بچه رو بده بهم. اون بچه هم شد دین ما. بغضم گرفته بود. سرمو پایین انداختم و گفتم میدونم چه اتفاقی افتاده. آزاد اشتباه کرده. نمیتونم اشتباهشو حذف کنم. حتی باورم نمیشه. عشق تو رو هم بهش درک میکنم. اما بازم هیچ کدوم از اینا. نذاش حرفمو تموم کنم. دستشو بالا آورد و حرفمو قطع کرد و گفت آزاد ما اهل غلط رفتن نیست. انسی بهش حکم داده، اون هم گفته چشم. اشتباه از ما بود که باورمون شد آزادمون میشه اینقدر نامرد و بی وجود باشه. با بهت نگاش کردم. اصلا باورم نمیشد که انسی با آزاد گفته اونطور نقش بازی کنه و اسفندیار رو عصبانی کنه تا اسفندیار بدترین روی ممکنشو به من نشون بده. اسفندیار دستی روی صورتش کشید و گفت ما اینیم ما خانومی. خاله میخواست ببینی اون روی بیریخت و بعد شمایل تر ما رو. بعد تا کردم با از گناه و دروغشون حالا ها نمیگذرم. من هر پخی باشم واسه تو یکی نمیتونم بد باشم. اینو به شرفم قسم میخورم. البته اگه هنوز باور کنی ما هم شرف مرف داریم. جا خوردم. بیشتر از قبل ناراحتم از انسی خانوم، از آزاد، از اسفندیار و از خودم. اصلا از همه. با نگرانی مثل بچه‌ای که دفتر مشقشو گم کرده و حالا منتظر شماتت معلمه نگاه میکنه. از جا بلند شدم و گفتم انسی خانوم زنته. هر چقدرم تو و خودش بگید که نسبت به تو بی ادعاست دروغه.
توی مسیر بازگشت بی صدا کنارش نشستم. خودش هم مثل من کلافه بود. اینو از مدام آه کشیدنش و زیر لب بد و بیراه گفتنش به بقیه راننده ها متوجه می شدم. هر چند دقیقه یک بارم دستاشو طوری روی صورتش می کشید که هر بار حس می کردم در حال تلاش برای تکوندن تمام ناراحتی و عصبانیتشه. تقریبا نزدیک شده بودیم. 1-2 خیابون مونده بود تا خونه. مامانم چند باری زنگ زده بود و نگران بود که دیر کردم. یه مرتبه توی فرعی خلوت پیچید و ماشینو خاموش کرد. جا خورده بودم. برگشت و مستقیم نگام کرد. امان از نگاهش که تو دلم غوغا به پا می کرد. مشخص بود دیگه توان سکوت نداره. سکوت وقتی پر از حرفی اونقدر وزن داره که حتی شونه‌هایی به قدرت شونه‌های اسفندیارم تا به این وزن نداره. کمی این دست اون دست کرد. اما به یه باره تمام اون سکوتو شکست و با یه صدای رسا و پر از صداقت گفت: ما عاشقتیم ماه خانومی. دیگه سن و سالمونم قد خر پیره. حالیمونه که این اسمش عاشقیته، نه هوا و هوس. عاشق اخماتم، عاشق حرفاتم، عاشق بوی خوبتم، عاشق خانومیت و نجابتت و قلدریتم، عاشق خوشگلیتم. ما عاشقتیم. شما چی خانومی؟ توقع نداریم بگی آره ها. خودم میدونم کمم اما زیاد دوست دارم. فقط یه سوال بین الله. همین الان بدون حرف پس و پیش بی تعارف جواب ما رو بده. احساس کردم یه مرتبه تمام رگا و موی داخل قلبم منفجر شدن و دریای خون توی سینم به راه افتاد. چه حال عجیبی داشتم. سرمو پایین انداختم و اون سوالشو پرسید: فقط بهم بگو اگه آدمشم، اگه لایقشم، ماه اسفندیار میشی؟ با شنیدن این سوالش تمام خونه توی قلبم حالا مثل یه آتش فشان در حال فوران بود. چرا اینقدر ترسیده بودم؟ چرا میخواستم فرار کنم؟ مگه دوستش نداشتم؟ مگه هواخواه بودن و داشتنش نبودم؟ پس چه مرگم شده بود؟ کاش یه بار که خوابم تو دل شب یه دزد قهار رو بیاد از مغز و وجودم تمام منطق لعنتی و این احتیاطای دامنگیرم رو بگیره. من سکوت کرده بودم و اون حالا صداش میلرزید. دنیا دیگه جای قشنگی نیست ما خانومی. اون وقتا که بچه بودیم درد و بدبختی و نداریمون بیشتر بود. اما یه فرق داشت. فرقش این بود دنیا اینقدر ترسناک نبود. خیالمون نبود فرداش نکبت‌تر از امروزش نباشه. واسه قشنگ شدن این دنیا، واسه این که بتونیم تحملش کنیم، یکی عین تو لازم داریم. زور تو به قشنگ شدن دنیا میرسه. سرمو یکم بالا آوردم. گم شدم. معنی حرفاشو نمیفهمم. که ادامه داد: تو خیلی قدرت داری. قدرتی که به زور بازو و صدای گنده و گردن کلوف نیست. اصلاً عقل نداشته اون خری که قدرتو این مدلی واسه خلق الله معنی کرده. قدرت توی ما خانومی. بی خود نیست اسمت شده ما. تو مثل ما، مثل خورشید، مثل ستاره ها قدرتشو داری دنیا رو جای قشنگتری کنی که آدم دلش قرص شه و به امید بودن تو پاهاش جون بگیره واسه واسادن. تو قدرت خوب کردن و آدم کردن منم داری. خدای من، باور این جملات تا این حد زیبا ولی ساده از زبون مردی که خشونت از ظاهر و صداش میباره غیر قابل باور بود. فقط نگاش میکردم و اشک از گوشه چشمم سرازیر شده بود. دستامو گرفت، بالا آورد نزدیک لبش. از حرم نفساش دستام گرم شد. بوسه‌ای روی 2 دستم زد و دوباره پرسید: ماه اسفندیار میشی؟ به اینجای دفتر خاطرات مهری ماه مرتضوی که رسیدم دیگه نتونستم ادامه بدم. بارون اومده. چشمام ابری شدن. پاکت سیگارم خالی شده. دل نازک شدم. این برای شغلم، برای پیشرفتم بدترین اتفاق ممکنه. با خودم فکر میکنم شاید حق با عسل بود که میگفت: محمدم، تو واسه آدم این شوق شدن چیزایی رو زیر پات له کردی که مطمئنم فردا میای سراغ اون له شده ها و تو همیشه واسهشون عزاداری میکنی. اون اسلحه هم قواره قلب تو نیست. من تا بیشترین حد ممکن با متهم ردیف اول یه پرونده قتل با یه لاته به قول عوام بی سر و پا، چرا تا این حد احساس همزاد پنداری میکنم؟ چرا اینقدر حرفاش به جونم نشسته؟ با اون حسودی میکنم که قبل از اینکه به ماهش برسه فهمیده بود امثال ماه اون و عسل من توان و قدرت زیباتر کردن جایی که روز به روز غیر قابل تحمل تر میشد و دارن. فهمیده بود که باید قدرشون رو دونست و ستایششون کرد. من اما چه کرده بودم؟ من گاهی به کتابای عسل، به رمانای عاشقانش، به کتابای شعرش خندیده بودم. من تلاشش برای بیدار کردن مردم و
قلب و احساس دیگرونو به سخره گرفته بودم. من حسادت کرده بودم به عسل، به اینکه هر کسی اونو میدید و میشناخت دوستش داشت و باورش میکرد، به اینکه عسل فرشته همه بچه‌های فامیل بود و مادر تمام پیرزنا و پیرمردا، به عسل که هر وقت توی خیابون یا یه مجلس یه فرد مسن میدید کنارش میشست و حرفاشو میشنید، به اینکه دست میکشید روی موهای سپیده پیرزن و با عشق به صورت پر از چروکش نگاه میکرد و میگفت مادر چقدر شما خوشگلی، چشماتون چقدر قشنگه. اون وقت اون پیرزن تبدیل میشد به یه دختر نوجوان و ذوق توی همه جونش میدوید. حسادتم میشد به عسل که کنار پیرمردا میشست و گله های اونا از دنیا رو گوش میداد و گاهی هم همراهشون سیگاری آتیش میزد، به اینکه میوه میخرید و همراه کتاب داستانای کوچیک توی ماشین میذاشت و خیابونای تهران رو میگشت و میوه و کتاب داستانا رو به بچه‌های کار میداد. به اینکه کفترچایی‌ها دوستش داشتن هم حسادت میکردم، به اینکه همیشه پشت پنجره خونه بهاری پر از کفترچایی بود حسادت میکردم. کفری میشدم وقتی مادرم اینقدر با اون لجبازی میکرد و مقابل و پشت سرش ازش بدگویی میکرد. اما عسل یه مرتبه با یه جعبه شیرینی سرزده خونش میرفت و میگفت حاج خانم تا خیابون فردوسی رفتم به عشق خودت که واسط از شیرینی فروشی خاتون نون پنجره‌ای تازه بگیرم. از اینکه پدرم به اون نگاه نمیکرد چون معتقد بود بی‌شرمانه لباس میپوشه، اما اون مدام به فکر بیماری پدرم بود که یه دکتر بهتر واسش پیدا کنه. آره، من از خوب بودن عسل بود که عصیان میکردم، که اذیتش میکردم. فکر میکردم حق نداره اینقدر خوب باشه. وقتی مادر من خوب بودن و برام انداختن یه سکه تو صندوق صدقات فقط تعبیر کرده بود، اون حق نداشت راه بره و لبخند و عشق به کل زمین ببخشه. امروز دقیقاً بعد از چند سال قدری بیشتر برای خودم مقابل آینه وقت گذاشتم. حواسم به صاف و مرتب ایستادن یقم بود. امروز بعد از سالها دوباره اون عطر قدیمی رو خریدم، همونی که هر سال قبل از تحویل سال عسل برام هدیه می‌خرید. خودم این عطر رو خیلی دوست داشتم، اما از همون سالی که مامان دستمال دور سرش بست و تمام مدتی که با عسل اونجا بودیم غر زد و گفت این عطرت خیلی بوش بده محمد، میگرنم بدتر رود کرد، کمتر استفادهش میکردم. اونقدر کمش کردم که هدیه تولدم از طرف مادرم یه عطر جدید شد و من عطری که عسل دوست داشت و فراموش کردم. حالا که دارم خوب فکر میکنم میفهمم مقصر خود عسل بود. آره، مقصر بود که اعتراض نکرد، که ناراحتیاش رو نشون نداد. اصلا چه معنی داشت لبخند بزنه، از مامان تشکر کنه و بگه سلیقه‌اش تو انتخاب عطر عالیه. اونقدر اعتراض نکرد و ناراحتی و توقعاتش رو نگفت که من اصلا نفهمیدم اون ناراحت میشه. اونم حق داره. نگفت. اما همه رو جمع کرد و یه مرتبه نخواست که دیگه باشه. و تو صفحه فیسبوکش نوشت من هر وقت از کسی دلم میشکنه حرفی نمیزنم، گله نمی کنم. فقط احساسم به اون طرف کم رنگ تر میشه. بی صدا کم رنگ و کم رنگ تر میشم واسش. اونقدر کم رنگ که دیگه گاهی چیزی نمیمونه. مثل همین الان که خیلیا دیگه منو ندارن، اما خودشونم خبر ندارن. تعطیلات رسمی تموم شده. فردا باید برم سر کار. تموم این 3 روز تعطیلی رو فقط سیگار کشیدم و دفتر مهریماه مرتضوی رو خوندم. یا تو نقطه نقطه خونه بهاری یه گوشه خزیدم و ضبط صوت قدیمی رو روشن کردم و همراه مهر پویا نجوای سرگردان رو زمزمه کردم. پریشان. پشیمان. دوستای مهربونم، اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. کاش میشد به حیاط مدرسه روبروی خونه بهاری برم، از ناظمش بخوام میکروفونش رو به من قرض بده و این بیت رو طوری با میکروفون فریاد بزنم که صداش به عسل که نه، به همه اونایی که شاهد از دست دادن عسل برای من بودن برسه. یا شایدم نه، باید یکی از ماشینای اداره رو بردارم، آژیرش رو روشن کنم، تو خیابونای شهر بچرخم و در همه بزرگراه‌ها و همه خیابونای فرعی و کوچه پس کوچه های تهرون لعنتی داد بزنم آقا جان، بفهمید که یه مرد اینجا اونقدر پریشونه که هر روز میمیره و هر شب کسی جنازش رو دوباره میکشه. بفهمید این مرد پشیمون از همه لجبازیاش، از همه مرد نبودنش. پشیمون از اینکه یادش رفت که زن خونش همون شاخ گل ترد و نازکیه که اگه یادش بره گلش نور و آب و خاک میخواد، یه روز که چشم باز کنه گلدونش قبرستون گلش شده.
حالا فهمیدم خونه بهاری هم بدون عسل خونه من نیست. من آوارم، بی خونم. 3 روزه که لب به غذا و هیچ نوشیدنی حتی به قدری که زنده بمونم باز نکردم. مگه برای سیگار کشیدن. لعنت به خونه‌ای که زنی با دامن گلدار و موهای پریشون توی اون راه نره و پرده هاشو کنار نزنه تا نوری به جون خسته و تاریک مردش بتابه. من بد کردم. خیلی بد کردم. هم به خودم، هم به اون، هم به دخترم. من به عشق توهین کردم. من نالایق‌ترین بودم. بی‌تاب یاغوشم. یاغوش که از جنس و عطرش قدر این خاکستر آلوده غم و حسرت از جونم تکونده بشه. چند دقیقه بعد مقابل خونه عسل در انتظار دخترم روی پله نشستم. کاپشنمو یادم رفته با خودم بیارم. اما شایدم دلتنگ نگرانیای عسل بودم. دلم میخواست دلش به حالم بسوزه. آخ که چقدر بیرحمی محمد که سوزوندن دل این زن تنها هنرت از روز اول آشناییتون بوده تا الان. آشناییمون اون زمان مسئول فروش یه گالری بزرگ نقاشی بود. منم یه کارمند تازه کار بودم که دستیاریمو تازه شروع کرده بودم. واسه تحقیقات یه پرونده همراه موافقم به اون گالری رفتیم. صبح زود بود. گالری هنوز خلوت بود. خوب به خاطر دارم که نگام روی تابلو نقاشی نزدیک در بود. همون تابلو ساده‌ای که نمایی جاده با درختای پاییزی بود که یه ماشین قدیمی آبی تو انتهای جاده یه مرتبه تمام حواست از طبیعت رو سمت خودش می‌برد و با خودت میگفتی کاش میشد مسافرای اون ماشین آبی رو هم میدیدم. اسم و فامیل عسل رو پایین تابلو خوندم. با خودم فکر کردم حتما نقاشش رو پیدا میکنم و ازش میپرسم مسافرای ماشین آبی چه کسایی بودن. همون لحظه بود که تو قاب در ظاهر شد. تازه رسیده بود. نفس میزد و به خاطر دیر رسیدنش مضطرب بود. شال گردن و دستکش بافتنی سبز داشت. نوک بینیش بر اثر سرما یخ زده بود و موهاش که اون زمان چتری بود چتر چشمای خوابالود و پف کرده شده بود. آرایش نداشت. اونقدر ساده بود، اونقدر خودش بود که نمیشد عاشقش نشد. بعدتر که دیگه دستاش حق دستام شده بود، درست همون زمانی که مادرم برای خواستگاری 1000 بهونه آورد و راضی به اومدن نشده بود، روی نیمکت یه پارک نشسته بودیم و دستشو گرفته بودم. پاییز اون سال زیباترین پاییز قرن بود، چون اون رو داشتم. یادم به زردی درخت چش دوخت و پرسید: محمد، دقت کردی آدم پاییز که میشه بیشتر خودشه؟ آدم تو پاییز نمیتونه دروغ بگه. انگار از بس و بخشش درختها خجالت میکشه که خودش نباشه که بد باشه. پاییز خیلی خوشگله محمد. دستشو میونه دستم فشردم تا یکم از سرمای دستش کم کنم. نوک بینی یخزدش رو هم بوسیدم. خندید و گفت: آخیش دماغم گرم شد. همون موقع بود که ازش پرسیدم: عسل، مسافرای ماشین آبی جاده پاییزیت کیا بودن؟ سرش روی شونم گذاشت. شروع به تاب دادن پاهاش کرد و گفت: من و تو. با تعجب و اعتراض گفتم: اون وقتا که منو ندیده بودی. دستمو گرفت و شروع به بازی با انگشتام کرد و گفت: واسه دیدن یه آدمایی تو زندگیت نه چشم لازمه، نه زمان، نه قرار دیدار محمد. من با دلم تو رو خیلی سال پیش دیده بودم. من میدونستم یه روز میای با هم سوار اون ماشین قدیمی مدل پایین آبی میشیم و همه یه جاده های خوشگل و اونقدر میریم که دلمون تموم شدن نخواد. سعی کردم از افکار و خیالاتم خارج بشم. هنوز روی پله منتظرش بودم. با خودم گفتم مثل همیشه با یه پتو میاد و میگه: محمد، توی این سرما چرا با یه لباس نازک اومدی؟ اما نیومد. نازنینو تنها پایین فرستاد. آخ که چقدر یتیم بودم و محتاج آغوش دخترکم. دختر عسل بود. حرف لازم نبود. از چشمان فهمید پدرش چقدر درد داره. بغلم کرد. تون موهامو نوازش میکرد و سرمو میبوسید. سرمو روی سینش گذاشتم و اشکام باریدن گرفت. با غصه گفت: بابا محمد، غصه نخور. من اومدم دیگه. مامان گفته باید خیلی مواظبت باشم. سرمو بالا آوردم. خوب تماشاش کردم. عسل و تو چشما و سفیدی پوستش میدیدم. عسل یه تیکه از خودشو برام آفریده و فرستاده. اونقدر هم بیرحم نبوده که همشو از من بگیره.